ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی. نروم جز به همان ره که تو همراه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم. همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه نوری و سروری، همه جودی و جزایی. همه غیبی تو بدانی، همه عیبی تو بپوشی، همه بیشی تو بکاهی، همه کمی تو فضایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در فهم نیایی. تجربه نزدیک به مرگ، حالتی که فرد به یک بار از کالبد برون می شود و پس از مشاهده فرازی از بیکرانه های عالم غیب به مهبط تن باز می گردد، چون جرقی جسته از خاکستری نیم سوز، چون آونگی که رفته و آمده از نیم شب تا نیم روز. برای شنیدن این تجارب فانوس برداشته بر خاکستر زمین گشتم تا بشنوم تنین آونگ ها را، بشنوم غریو جرقه ها را، در صدای آنان که بی اراده بی درگذشت از در گذشته و بازگشتند. بنده قبل این تجربه آدم عصبانی بودم، زودرنج بودم و همیشه با خانواده‌ام و با خودم مشکل داشتم، تا اینکه بعد این تجربه آدم صبوری شدم. بیشتر نگاه میکنم به صحنه، بیشتر دقت میکنم تا سعی میکنم اختلافی پیش نیاد، بیشتر صبورم، سعی میکنم زود قضاوت نکنم کسی رو. قبلا زود قضاوت میکردم و همش در سرم تو کار مردم بود، ولی بعد این تجربه سعی کردم خودم باشم، بیشتر به زندگی خودم برسم، به کار خودم برسم و کسی رو قضاوت نکنم و صبور شدم. واقعا دیدگاه هم به نسبت به گذشته و به زندگی خودم خیلی تغییر کرده و نسبت به اطرافیانم. چه اتفاقی افتاد؟ من در یک شهری اومدم سر در آوردم که بیمارستانش نزدیک به کوه بود. آقای دکتر سلام عرض میکنم. کاشی سمت از پایین در دوم شکسته. کاشی دومه؟ داخل کشو یه فرو رفتگی از انگشتم نازک‌تر. اینجا باید یه کلید پریز یا یه پریز یا کلید که از بغل نگاه کنی پشتش معلومه. برآمدگی فلزه که با گچ سفید پوشوندم. واقعا خودشه. خب ما الان یه اتاق جلساتی. بله بفرمایید. خواهش می‌کنم به اتاق جلسات هست، تشریف بریم اونجا با هم دیگه بشینیم با هم صحبت بکنیم. در خدمتتون هستم. خواهش می‌کنم.
دفتر بهبود هستیم، دفتر بهبود بیمارستان امام رضا علیه السلام، شهر پهلوان پرور کرمانشاه. کارکنان محترم بیمارستان امام رضا و مدیر محترم بیمارستان جناب آقای دکتر سپاهی تشریف دارن. ما تا همین دقایقی پیش سردخانه بیمارستان رو همراه با تجربه‌گر آقای ولادی مراجعه کردیم. موارد و تصاویر رو شما هم دیدین. جلسه برقرار شد اینجا. البته اینو عرض کنم که پیش از برگزاری جلسه این بخش از کارکنان بیمارستان تصاویری که تهیه شد، بزرگوارانی که حاضر نبودن سر صحنه، بلافاصله به فاصله چند دقیقه همون فیلم براشون پخش شد. یعنی ایشون هم دیدن تصاویر رو و اتفاقات رو. واقعا اطلاعات ایشان خیلی با جزئیات بسیار دقیق و با دقت داشت گزارش میدادن، ولی بنده واقعا خیلی متحیر شدم برام و بیشتر به جنبه به قول معروف غیر مادی بودن انسان، بحث روح که واقعا این روح چه وسعت و عظمتی داره و چه قدرتی داره که حالا درس‌های آموزنده‌ای ما باید از این وقایع واقعا بگیریم. احمدی هستم، کارشناس دفتر خدمات و پشتیبانی مجتمع. فکر کنم بیشترین کسی که سردخانه میره و چک میکنه وسایل رو من هستم. حالا از 48 ساعت قبل که دیگه دکتر به ما گفتن و اینا، رفتیم نشانه ها رو دیدیم. واقعا نشانه ها هنوز اونجا بود. شاید به این دقتی که امروز چشم تجربه‌گرمون ما از ورودی شهر بستیم، آمد با چشمان بسته نشانه هایی داد که ما با چشمای باز که میریم اونجا هنوز به داخل اون سینی دقت نکرده بودیم. چند سال شما اینجایی؟ من از سال 99 استخدام اینجا شدم. 6 سال شما اونجا روزانه رفت آمد؟ روزانه رفت آمد میکنم. 6 تا 365 بار، اگه نگیم 6 تا 360 6 تا 350 تا. بله. درسته؟ بله. 3 6 تا 18 تا میشه 1800 بار. روزی یه بار میرین اونجا؟ حداقلش روزی یک بار میریم. روزی یک بار. 6 5 تا 30 تا 2100. شما بالای 2000 بار رفتید اون تو. بله. ایشون با چشم بسته، با چشم باز من با چشم باز رفتم، ایشان با چشم بسته. یعنی حتی شاید هیچ کدام از ماها دقت به کف اون سینیای یخچال نکرده بودیم. ایشان با چشم بسته گفتن یا مثلا شکستگی های روی دیوار، یا هیچ کدام از ما شاید به اون تی یا همون شلنگی که اونجا بود حتی به رنگش هم دقت نکرده بودیم. اگه میپرسیدن نمیدونستی؟ میگفتم هست ولی نمیدونستم واقعا چه رنگیه. چه رنگی؟ آره، تا امروز که مثلا دیگه گفتن نارنجی و بعد واقعا خودم نگاه کردم نه نارنجیه. یا به اون برانکاردی که حالا مثلا ما همیشه اون برانکارد رو در گذاشتیم برای مواقع اضطراری که اگه بخوایم یه موقعی جسد رو حمل کنیم، که حالا همیشه ماشینه حمل جسد که میان خودشان برانکارد دارن، ولی شاید مثلا برانکارد ما همیشه اون گوشه بوده ولی کسی بهش دقت نکرده. یا همون پریزی که اشاره کردم، من پشت پریز رو دیدم. شاید ما هیچ موقع به اون پریزی که در آمده یا لامپی که سوخته بود هیچ موقع دقت نکرده بودیم. میرفتیم اونجا، خب میدیدیم نورش کافیه، مشکلی نداره و میامدیم بیرون. یه برآمدگی برآمدگی دیواره رو من باور کنم من امروز که گفت امروز دیدم. بعد از 2000 بار اونجا رفت. بعد از 2000 بار که اونجا رفتیم. من 19/7/1399 در بیمارستان بقیت الله در بخش جراحی کلیه من بستری شدم. این تمام اونجا من اونجا بیهوش شدم و در کرمانشاه بیمارستان امام رضا اومدم بیرون. یعنی ظاهر چه زمانی از کرمانشاه من دیدی؟ 1399 بودم، 1403 رو میدیدم. یعنی ببینید فقط به مکان چند صد کیلومتری نرفتم، بلکه به زمان 4 سال جلوتر اومده. از بدن خارج شده، رفته 500 کیلومتر اونورتر، 3 سال 4 سال بعد که میشه 1 سال پیش الان. جواد مرادی هستم، پرسنل بیمارستان امام رضا. اصلا اولش غیر ممکن بود یه جوری چیزی که مثلا ما فولوش مثلا 5-6 سال اینجایی با این ظرافت، با این دقت به این نکاتی که ایشان توجه کرده بودن یا دیده بودن، ما اصلا اینجوری چیزی ندیده بودیم. همایون فر هستم، پرستار ICU طبقه 6.
برنامه شما رو همیشه با خانواده حتما نگاه میکنیم. حالا من اگه شیفت باشم بعضی شیفتاش بعضی از قسمتاشو برای دوستام حتما تعریف میکنم. اتفاقا امروز صبح اون قسمتی که گفتین آقای الورزیان رفته بود بیمارستان سقفو نشون میداد برای همکارم داشتم تعریف میکردم. وقتی شنیدم فقط به اون چیزایی که اون همون مدت دیدم اطمینان بیشتری پیدا کردم. اون همه تعریفی که برای دوستان میکردم که نگاه کنین واقعا اینجور چیزی هست، خیلی مطمئن‌تر شدم. خیلی حس خوبی بود. احمدی هستم، پرستار PICU طبقه 6. آقای تجربه گر گفت میشه ماسک، من ماسک داشتم اون لحظه، گفت میشه ماسک تو بیاری پایین. بعد من ماسکم آوردم، گفت من شما رو دیدم، همون طبقه 6 هم دیدم. مثلا خودم یه لحظه تعجب کردم، گفتم یعنی مگه میشه منو دیده باشه؟ خب بفرمایید شما ایشون رو دیدین؟ من ایشون رو طبقه 6 چون من اون گوشه بودم جناب دکتر. طبقه 6 بیمارستان امام رضایی که در طبقه 6 همین بیمارستان در همون خروج از بدن وقتی ایشون خارج شدن بیان برن سردخانه این بیمارستان رو ببینن، قبلش در طبقه 6 بودن. همونجا این خانم رو هم دیدن و این خانم هم تصادفی وارد جلسه شدن و ایشون گفتن من شما رو دیدم. حالا میخوان نشونه بدن. بفرمایید. چون من تا اتاق 4 مشرف بر تمام بیمارستان طبقه 6 بودم، یعنی از اون پنجره تا دم آسانسور همه رو میدیدم بدون هیچ مشکلی و ایشون رو در ایستگاه پرستاری دیدم. اون زمان یه عینک چشمشون بود. چه زمانی میشه؟ 1403 اوایل و اواخر فروردین و اوایل اردیبهشت. حالا تاریخ چیز بالا پایینه. این خانم چشمشون یه عینک میزدن. فامیلتون میفرمایید؟ من احمدی هستم. خانم احمدی شما عینکی هستین؟ من عینکی بودم. بله. بودید. در اون تاریخی که ایشون میگن عینکی بودید؟ بله اون موقع عینکی بودم من. چی بوده داستان عینکی شدنتون؟ بفرمایید. والا برای مطالعه عینک میزدم، فقط یه چند نیم درصد چشام ضعیف بود. بعد تحت نظر دکتر بودم، برام عینک نوشت، بعدش گفت هر وقت اذیت شدی عینکتو بذار. منم تقریبا 5-6 ماه کلا عینک نمیذارم، ولی اون موقع آره عینکی بودم و همکارم در جریانن که عینکی بودم. خیلی تعجب کردم بهم گفتن عینکی بودید. فردی که عینکی نیست و موقت یه زمانی عینک میزده تو همون بازه ایشون دیده تا دیدنشون. بعدن دارن میگن طبقه چند بودن ایشون؟ طبقه 6. شما طبقه 6 کار میکنید؟ بله من PICU طبقه 6 بیمارستان امام رضا کار میکنم. مثلا دکتر نشستم رو صندلی، ایشون ماسک رو صورتشون بود. خودم گفتم اگه زحمت نباشه ماسک رو میشین پای من ببینم چهرهتون رو. بله ایشون به من گفتم شما رو دیدم. خانم احمدی میدونید کی داشته نگاهتون میکرده؟ بیماری که بدنش در تهران بستری بوده داشته شما رو تماشا میکرده. حستون رو بفرمایید. نمیدونم واقعا چی بگم. میگم اصلا شوک شدم یه لحظه. حتی الانم که دوباره تعریف کرد، گفت من سال 99 403 رو دیدم، بازم تعجب کردم. من سال 99 خود تهران کار میکردم. اینم برای من خیلی تعجب بود که من 99 تهران بودم، بعد ایشون منو دیدن تو بیمارستان امام رضا. بعد من 401 تو بیمارستان جوانرود کار میکردم. یعنی همش اینا خیلی برای من داره تعجبه. شما داره تعجب میکنید؟ حالا شما دارید تعجب میکنید. من 99 بیمارستان زیادیان تهران بودم. تنها کسی که اینجا عرض کنم، تنها کسی که کوچکترین تعجبی نداره و آرامه بنده هستم. من مرزی عزیزی هستم، کارشناس پرستاری و کارشناس ارشد آموزش پزشکی. من حدود 9 ساله که پرستارم و به تبع شغلم خب خیلی از بخشای بیمارستان رو کار کردم و دیدم. یکی از بخشایی که کار کردم ICU بوده. دیدگاه ما پزشکا و پرستارا نسبت به اون شخصی که اون لحظه روی تخت خوابیده شاید خیلی متفاوت از افراد دیگه باشه. یکی از چیزایی که من همیشه تذکر میدادم به افرادی که می اومدن ملاقات عزیزانشون که روی اون تخت بودن، میگفتم میشنوه، گریه نکنین، نپرسین از ما که زنده میمونه یا نمیمونه، داره میشنوه. خواهش میکنه. من یکی از چیزایی که به شدت باهاش مبارزه میکنم این مسئله معضل شنیدنه. مثلا نه معضل، با قدرت میگم، مقاله ترجمه میکنم و میدن مقاله وجود داره، تحقیق وجود داره و درست هم میگن که میگن متخصصین بیهوشی، کسان ICU، CCU
معضلی به نام شنیدن. میشنوه گوشاش کار میکنه رو من کار ندارم. بله گاهی گوشا میشنوه، بله گاهی میشنوه، من باش مسئله‌ای ندارم. مسئله بنده اینه، معضل بنده اینه. وقتی میگیم میشنوه یعنی این حالتی است که در بیهوشی همونطور که آقای دکتر فرمودن کامل بیهوشی عمیق نبوده. حالا که عمیق نبوده گوشا فعاله، پس هر چی میگه ناشی از شنیدنه. میبینن نه که میشنون. این میشنون رو خط بزنیم. من همش دارم برای این میجنگم. اصلا تمام تلاش های من با یک کلمه میشنون خنثی میشه. میشنون نه، میبینن. البته اینم بگم هستن کسایی که فقط بشنون، اون درسته به جای خود، ولی قرار نیست با یک درست با یک حقیقت دیگر رو پاک کنیم. میشنون ها جدا، میبینن ها بحث شنیدن ندارن. کسی نمیتونه شوفاژخانه بیمارستان رو 6 طبقه پایین‌تر طبقه -1 بشنوه. کسی نمیتونه از تهران کرمانشاه رو بشنوه. حالا بفرمایید. ممنون از تذکرتون، اما در ادامه صحبت من قرار نبود چیزی رو بشوره. من گفتم که دیدگاه ما تا به امروز و چیزی که علمی وجود مثلا ما همیشه داخل کتاب‌های ما نوشته شده، از بین رفتن حس شنوایی حتی در بدترین حال بیماره. میخوام بگم که امروز چه اتفاقاتی قراره در دیدگاه ما و در وجود ما بیفته. درود بر شما. ما خیلی کم میشنویم تجربه گرهایی رو که مثلا بیاد داستانشون رو تعریف کنن، روایت کنن. اینکه من الان دارم احساس میکنم هر کاری که دارم روی سر بیمارم انجام میدم، اون شخص نظاره‌گر منه و داره حس میکنه که دارم براش چی کار انجام میدم، قطعا خیلی خیلی کارهای ما رو تحت تاثیر قرار میده. من گفتم ضربان قلب ما رو بالا بردیم. 9 سال اینجا کار پرستاری انجام میدید. تصمیم شما از امروز به بعد چیه؟ قطعا هیچ وقت به همراه بیمارم صرفا نمیگم میشنوه. علاوه بر اتفاقاتی که برای خودم نه یا میخوای یه کار جمعی انجام بدید؟ ببینین میخوای چی کار کنین؟ تغییر نمیخواد ایجاد کنین، میخوای یه کمک کنین به یک روند بحث تحولی؟ همین تغییر و تحول در نگاه من گفتم تا به امروز به همراه بیمارم میگفتم بیمارت میشنوه، اما از امروز بهش خواهم گفت که بیمارتو مشاهده میکنه ما رو. در این مورد به خصوص تحقیقات نیازه؟ قطعا. توسعه تحقیقات. قطعا. بعد از تحقیقات تغییر پروتکل ها نیازه؟ دقیقاً. بله. و تغییر دیدگاه. ببینید من اول صحبتام گفتم که میخوام آخر صحبتم یه عذرخواهی کنم. بفرمایید. ما قاضی نیستیم، اما قضاوت کردم امروز. اول صبح که من این داستان رو فهمیدم متوجه شدم مثل همه افرادی که از دور نظاره‌گر و شنونده هستن شاید به ساختگی بودن خیلی از داستان‌ها ایمان دارن. بابا قطعیت میگن که بابا ول کن، اینا حتما یه چیزی گذاشتن دهن این شخص بیاد تعریف کنه. من قضاوت کردم شما رو حلال کنین. واقعا من عذرخواهی میکنم ازتون. یعنی فکر کردید که یک داستان ساختگی داره شکل میگیره و شما رو هم دارن میارن این تو بازی بدن. دقیقاً همینطوره. تشویقشون کنید. من از صداقت شما و صداقت شما آقا داوود باز هم قدردانی میکنم. از اینکه صادقانه فرمودید ممنونم. من مهندس هوش مصنوعی ام. کارم و درسم خیلی جنبه عاطفی و احساسی نداره. کد میزنم با یه سیستم که اصلا هیچ احساسی نداره کار میکنم. خیلی جنبه احساسی توی زندگی من معنی خاصی نداره توی کارم، زندگیم یا درسم. ولی امروز واقعا تاکیکارد شدم به قول خانم عزیزی. چی شدی؟ ضربان قلبم بالا رفت. یعنی واقعا دارم به این فکر میکنم که انگار یه نفر منو از دریچه این مانیتور کشیده بیرون، یه نفر پشت گردن منو گرفته کشیده بیرون و داره به من میگه که دور اطرافتو نگاه کن. بیاتی هستم، کارشناس پرستاری، سابقه 12 سال سابقه پرستاری دارم، ولی در حال حاضر
کارشناس واحد ایمنی هستم. من این واقعا برنامه شما هم ندیده بودم، شنیده بودم از همکارا که توی ICU بودم میگفتن یه همچین برنامه‌ای هست، ببین تجربه خوبیه. تا الان ندیدین؟ نه ندیدم، خدا رو شکر. تا حالا ندیدم و همیشه با خودم میگفتم که نه مگه میشه یه همچین اتفاقایی بیفته، ولی الان که واقعا با چشمای خودم دیدم دیدگاهم کاملا عوض شد. باید از ایشون مطمئن میشدیم، یعنی بنده باید راستی آزمایی ها، سنجه ها و صحت سنجی های خودم رو، شاخصه ها رو باید مدام اینها رو بررسی یا چک میکردم. مصاحبه های متعدد ایشون رو، حالا خودشون هم حتی نمیدونن چه چیزهایی در مورد ایشون به چه شکل مصاحبهشون بررسی شده، نه ایشون، دیگر تجربه‌گران هم نمیدونن. وقتی که به اطمینان کافی رسیدم و به قطعیت رسیدم، مثل همیشه برای بنده سر سوزنی شک نبود که ما به اینجا که میرسیم هیچ چیزی نخواهیم یافت جز این که منطبق بر گفتار ایشون خواهد بود. میدونستم این است و جز این نیست که هر آنچه ایشون بگن توی اون سردخانه هست و برای بنده هیچ چیز تازه، تعجب آور، شگفت انگیزی نبود و نیست. فقط برای بنده یک چیزی بیشتر شد و اون توقع و انتظار بنده هست. آقای ولادی در همون زمان که آمدند و سردخانه را دیدند در طبقه 6 همین بیمارستان هم حاضر شدن. الان میخوان بگن که طبقه 6 به چه شکلی است؟ جناب دکتر، یه راهی از این سمت از ایستگاه پرستاری و یه راهی از این سمت. بخشی از مشاهدات تجربه‌گر مربوط به طبقه 6 بیمارستان امام رضا علیه السلام کرمانشاه بود. پیش از مراجعه به محل جلسه‌ای با حضور تیم تحقیق برنامه و گروهی از کارشناسان بیمارستان تشکیل شد. تجربه‌گر در این جلسه نقشه یا نمای سر طبقه 6 بیمارستان امام رضا رو رسم کرد و چیدمان اساسه و کاربری‌های مختلف طبقه رو توضیح دادند و کارکنان حاضر در جلسه تمامی موارد رو بدون استثناء تایید کردند. بیش از 240 مورد شد که با احتساب همه نشانه‌ها و اسناد ارائه شده در بیمارستان امام رضا علیه السلام کرمانشاه بیش از 300 نشانه توسط تجربه‌گر ارائه شد. جمع بزنیم 3 1 1 میشه 5 تا و 115 120 تا. با 121 میشه 241 مورد سند از طبقه 6 ایشون ارائه کردن. عملا نیازی نیست بریم اونجا رو ببینیم، ولی خب مزید اطلاع میریم حالا با چشم سر خود طبقه 6 رو با هم ببینیم، همراه با سرکار خانم بیاتی، احمدی، عزیزی و جناب آقای احمدی. این 4 نفر ما رو همراهی میکنن. ما عوامل تیم هیچی، شما 15 نفر کسی هست که فکر کنه ایشون میتونه ببینه؟ میکروفون ببینید لطف کنید.
ایشون میبینه الان میتونه ببینه؟ خیر دیدی بلند ندارن بفرمایید. دیدی ندارن نه خیر نه نمیتونه خیلی نمیبینن. با این طرز بستن امکان نداره. امکان نداره. خیلی نمیتونه ببینه. نمیتونم ببینم. خیر نمیتونم. امکان نداره. نه فکر نکنم ببینه. محال چیزی که میگن. بله؟ محال چیزی که میگن ببینه. نه نمیبینه. خیلی خوب، 2 نفرم اون طرفن. بفرمایید نظرتون. میتونه ببینه؟ خیلی اصلا چیزی دیده نمیشه. نه خیلی نمیبینه. خب همه گفتن نمیتونه ببینه. دستشونو بگیریم. شما که نمیبینی، ما رو که میبینیم راهنمایی کنید. کجا بریم؟ بفرمایید. به سمت دست چپ. نه بیا جلوتر، اول بری جلوتر. بیاید. این میشه دست چپ. خب این دست چپ. دست چپ بریم داخل. خب یه دوربین بره دالیبک. بره جلوی ما. اینجا. بله دالیبک. یکم اون برای بگیره. آقا بیا این برای بگیر. ورودی جناب دکتر نگهبانی بود با صندلی. خب این گوشه اگر در باشم، خب دقیقاً بعد این گوش اینجاهای باید چی باشه؟ باید آقا باشه و لباس نگهبانی با صندلی با یه یخچال آب سرد کن. سب کنه. آقا اینجاست، صندلی اینجاست. خب میز چه رنگیه؟ میز چوبیه. بعد رنگش این چوبی پررنگ، انگاری یه چیزی از قبل مثلا روغن مالی شده باشه. اینجا من این احساسم این بود برداشتم. خب یه نگهبان اینجا وایسه. برای نگهبان اینجا باشه دقیقاً. یه خب هر سه تا آره یه متر جابجا گفتی اینجاست. اینجا درست. من نمیبینم. خب حالا گفتید چی کنارشه؟ خب یه آب سرد کنم اینجا باشه. اگه آب سرد کنم اینجاست. بله درسته. خب بریم جلو. کسانی که با ما بودن در اون اتاق هر 4 نفر، خانم بیاتی اینجا تشریف بیارید. خانم احمدی، آقای احمدی، خانم عزیزی. ما از زمانی که ایشون وارد کرمان شدن از دروازه کرمانشاه که شما باشون بودید تا الان ایشون اصلا اینجا اومده بود؟ نه اولین باریه که آمده، یعنی تا ورودی بیمارستان که چشاش بسته بود که بعد از اینکه سردخانه رو کامل معرفی کرد چشاشو باز کردیم، بعد سالن جلسات حالا که ضبطا رو انجام دادیم دوباره چشاشو بستیم و برای اولین بار وارد طبقه 6 و میخواد وارد بخش بشه که از این میز و صندلی و نگهبان و آب سرکن شروع کرده. یه فرو رفتگی هم صحبت کردین، الان فرو رفتگی جلوتره. بعد برسیم به اولین شیشه. بله بریم. شیشه من نمیدونم کجاست. این ورودی اول. خب بریم تا برسیم. خب اینو میگم. خب اینجا فرو رفتگی جناب دکتر. خب اینجا این بغل باید یه مبل باشه اینجا و اینجا یه اتاقی که با شیشه بزرگ، شیشه بزرگ داره. اینجا یه فرو رفتگی بودش. خیلی خوب. این الان درسته، میگن یه اتاقی که با شیشه بزرگ پوشونده شده فرو رفتگیه، ولی میگن یه مبل اینجا بوده. اون مبل دقیقاً همونجا بود به خاطر اینکه شکسته بود مبل و بازدید داشتیم ما مبل رو برداشتیم. اون مبلی که شما دیدین برداشتن بله اینجا بوده مبلش. بله خب و الان اگه وارد شده باشیم صبر کنید تا وارد بشید. صبر کنید الان وارد شدیم. این روبروی ایستگاه پرستاریه. این روبروی ایستگاه پرستاریه. بله یه ذره اینجا دقیقاً اینجاست. اینجا باشه. آها اینجا باید باشه. درسته. من دقیقاً خب این درسته. اون حالت تاقچه‌ای که میگفتن من دستمو بزنم اگه رو اون سکو بهتون میگم. بفرمایید. این بالاش این پایین یه تاقچه فرمه. درسته؟ بعد اونجا این بغل یه راه داره. یعنی چی؟ این سکوی راه هست برای داخل. اینجا یه راه برای ورود پرستارا؟ بله اینجا یه راه هست. این اضافه شد. ما 241 بودیم. درسته؟ 241 مورد بود. اینو نگفته بودن اونجا. نه اینو نگفته بودن. من حساب نکردم اینو که ورودی داره. خب پس میگم ورودی ایستگاه پرستاری اینجاست. خیلی خوب. این شد 242 تا. خب چی حالا دیگه؟ خب جناب دکتر. بله. اینجاها باید اتاق باشه. اینجاها باید اتاق باشه. نه فیلم نگیرید جناب دکتر. اینجا اتاقه. اینجا شروع میشه اتاقا. خب و اینجا باید یه در باشه. اینجا یا اونجا.
ببینید اتاقا رو یکی دو متر جلوتر باید بگید. بیا اینجا. این اتاق اینجا شروع میشه اتاقا. بله شروع شد. اینجا باید یا این در و یا اون در. یه اتاقه که یه پنجره یه دریچه انقدی داره. آها. دقیقا اینجا دریچه چقدر نشون بدید؟ انقدی. خب این عرضشه، طولش چی؟ انقدر. آها خیلی. حالا جالبه. بیاین اینجا. من شما رو آوردم روبروی اون دریچه. خب صبر کنید. اینجا وایسید. الان دستتون روبروی این دریچه است. اندازه‌شو بگید. طولش اینقدر. نگاه کنید تو رو. بیا. خوبه؟ چسبید؟ درش چه رنگیه؟ اون زمان من اومدم صورتی بود. خوبه؟ بریم. چند تا اتاق اینجا؟ اینجا 1 و 2 بود. اینجا فاصله از ایستگاه پرستاری تا اینجا فکر کنم 3 تا اتاق بود. 3 تا. و یه اتاق اینجا باید باشه. اینجا که وسیله‌ها می‌چیدن. درسته. که اینجا میرفتن داخل. درسته. خب حالا بیاین. یه صندلی هم اول این در بود. یه پرده هست. بیاین. بیاین اینجا. اینجا پرده بود. بیاید اینجا. خب الان شما روبروی در این اتاقی هستید که میگید. الان داخل نرفتم. نه نگاه کن اتاق اینور شما دم چارچوبی. خب میخوایم بیاین داخل؟ من مثلا داخل قرار بدین. الان میرمتون داخل. خب اینجا اگه با داخل باشه باید پرده باشه. خب اینجا میگن پرده باید باشه. چراغ رو روشن کنید. خب نشون بدید آقای حساری. بیارید. ببینید نکته جالبه. پرده نبود. یعنی منی که اومدم که نمیدونستم اینجا پرده اون پشت بکشیدش. پرده نبود. من نمیدونستم اینجا پرده داره. ایشون که داره میگه چون پرده اون پشت کارکنان اینجا میدونستن و کشیدن و من فهمیدم پرده داره. اینجوری پرده ها برداشته میشه روزی از جلوی چشمان شما. پیش از این که پرده رو از جلوی چشتون کنار بزنن، پرده رو از جلوی چشتون کنار بزنید. بیا این خانم‌ها اینا مریض خانم‌ها. خب هیچ بریم اون بله لباسای صورتی گفتن لباسای صورتی بله. خب الان شما سوالی دارین جواب بده به شما یه چیزی بپرسید جواب بده. اصلا پنجره اتاقا رو میشه بهونشون بدید؟ اگه از خانوما رد بشیم خب اولین اتاق نه از خانوما رد از خانوما صبر کنید ردتون کنم. اینا خانوماست. بیا بریم. خیلی خوب. از خانوما رد شدیم. اینجا باید تخت باشه. اینجا باید تخت باشه. اینجاها. اگه من خانوما رد کرده باشم. صبر کنید. خانوما رد نکردن؟ نه از اینجا رد میشه. خب پس بیا خانوما رد کنین. بیاین. الان خانوما رو رد کردیم؟ بله. خب اولین اتاق نه. دومین اتاق باید این گوشه های تخت باشه. به تخت بیمارستان باشه. اینو میگم؟ برانکارد قبلا بود. خب پس دوباره ایشونو بگیرید. میگن قبلا بوده. کنار این یخچال 2 تا تخت اکسترا دارن کلا. قبلا پارسال بوده. کنار یخچال از اون ور به پایین 2 تا تخت اکسترا داشتن. پارسال دقیقاً همین موقع بوده. اینم مثل اون مبله که بوده و بردن. و اینم یخچالی بود که بهش اشاره کردن مثل اینکه بله این یخچالی که اونجا گفتن. الان من اینجا به اتاق باشه. اینجا به اتاق باشه. دستشویش این سمته. این فکر کنم. خب اجازه بدید. میشه باز کرد درو؟ ببینید. خب نداره. چراغ رو روشن کنید. خب این اتاق میگید در سرویس بهداشتیش کدوم طرفه؟ به سمت چپ منه. خب اون نشون بدید خانم لطفا. چراغشو روشن کنید. همینه؟ بله همینه. خب
یه بار دیگه سمت سرویس رو نشون بدید. این سمت این برم. نشون بدید اونها رو. درسته؟ خیلی بریم. و یه اون پیرمرد اینجا بود آقا جناب دکتر. بیاین داخل بیاین داخل. خب الان من دستتون میذارم پایین اون تخت. این پایین اون تخت. این پایین تخته. بله. این سرویس باید باشه. این آقا اینجا این شکلی خوابیده بود. پسرش اینجا بود. داداشش اینجا بود. گفت صندلی قهوه‌ای. آقا زید نشون گفت صندلی قهوه‌ای واسه مهمان بوده کنار تخت. این صندلی قهوه‌ای. خب و یه خانم اینجا بود که دخترش بود، داشت از زیر پتو پاشا ماساژ میداد. 2 تا خانم اگه این در باشه، این دره؟ این در رو برم نشون بدین. این در جان دکتر. بله. اینا این گوش این بغل این در کجا بست؟ اینجا بست میشه؟ نه رو برو طرف. این بری؟ دست راست. خانم اینجا بودن. اینجا بودن. این دارم اینجا تو راه رو اینجا بودن. چی بودن این خانم؟ اینجا داشتن گریه می‌کردن. اینجا من اونجا بودم. ولی اینجا می‌دیدم. آها شما سرتون رو برین دیوار رفت آمد می‌دادین؟ من سرم نصفش اون اتاق بود. اون اتاق و این اتاق. و این آقا اینجا داشت اونجا بلند از روح از قالب تن جدا شد و من نشست رو صندلی که یه نفر تو صندلی نشسته بود. اونجا به من نگاه کرد، به اونجا گفتش نمیذارم بمیرم و من 9 روز دیگه تو آیسیو میمیرم. و دخترش اینجا داشت هم گریه میکرد هم پاهاش ماساژ میداد. 2 تا خانم اینجا بودن، یکی چهره سفید بود و چادری بودن. ایشون گفتن اونجا که کنار تختا یه دوکشویی بود، بالایی اینجوری کشو کشیده میشد بیرون، اینجوری بود، یکی اینجوری بود، پایینیه اینجوری بود. درسته؟ بیاین اینجا نشون بدید. ببینید این دوکشوییه، بالاییه. یه بار بگید چجوری با دست نشون بدید. اینجوری باز میشد. اینها. اینجوری. اینم اینها. بریم. اون یخچالی که گفتی توش آناناس و اینا، اگه از در بیای بیرون خب این وسط باید باشه. آها اینجا باید باشه. بله. که یه 10 فوت بود سفید. من از بغل درش وارد شدم. دستش میدیم من؟ این درش دستش بود؟ این دستشه؟ من اینجا وارد شدم دکتر. شما از این بغل رفتین توی یخچال؟ من اینجا وارد شدم دقیقاً. شما از اینجا رفتین توی یخچال؟ بله اینجا از این شیا رفتم تو. بعد توی یخچال چی بود؟ 5 تا کمپوت بودش. 5 تا کمپوت. چی بود کمپوت؟ 3 تا آناناس 2 تا هلو. 3 تا آناناس. 2 تا پنیر انقدی هم بود جان دکتر. ولی تو درش بود، رو درشون بودن. پنیرای صبحانه که به بیمار. خب بعد گفتید که این کمپوتر مال کی بود؟ مال خانمه بود که یه آقا جوون هم بود، ولی اون آقا میان سال بود، پیر نبود. 40-45 ساله بود. یه لحظه صبر کنید. یه پسر جوون هم صبر کنید، صدامون داره قاطی میشه. ممنونم، متشکرم. دوباره بفرمایید. کمپوتر مال کی بود؟ برای آقای بود که خانمش دوست نداشت بهش اینا رو بهش بده بخوره. اون آقا هم 45 تا 50 45 این سندا بود، یا 50 45 50 بود. چه پسرش هم یه جوون لاغر اندام بود، موهای کم پشتی داشت. این خانم چرا دوست نداشت کمپوت بده شوهرش؟ نمیدونم، تو ذهنش بود گفت نباید بخوره، ضرر داره. تو ذهنش بود؟ بله. چیزی نگفت؟ نه تو ذهنش من میخوندم، میگفت این ضرر داره براشون. خانمایی که آقایونتون داشته باشه. بریم. خب دیگه خب این یخچال رد کردی؟ این یخچال رد کردی. باید اینجا یه اتاق باشه. اتاقی که آقای شاکری از فوت کرد. اینجا باید با یه در باشه. همین اطراف. نه اینجا بیمار هست نگیریم. درسته نمیشه بگیریم دیگه بیماران هستن. یا با اجازه خودشون بگیریم. با اجازه خودشون ببین اجازه میدن. آها یه چیزی اونجا میگفتن بنویسید اتاق کثیف، اینه روش نوشته اتاق کثیف. نوشته اصلا روش.
یادتونه گفتن اونجا گفتن اتاق کثیف، روش نوشته اصلا اتاق کثیف. انباری که قفله. الانم قفله. گفتی که اتاق قفله، بعدش یه اتاق کثیف. بعد گفت داخلش سطل زباله، ما که هنوز باز نکرد، سطل زباله، ملافه، پتو و چی؟ آقای چی شده؟ حالتون بد شد؟ صندلی بچه بیارید. بچه یه صندلی اینجا. خوبی؟ سرگیجه شدید داری؟ میخوان چشمتون رو باز کنیم؟ اگه برای برنامه مفید نیست نه، سلامتی شما مهمتره. اگه باز نکنیم چشمو مشکل ایجاد میشه یا باز کنیم؟ باز کنیم آقای؟ نه جان برنامه تمام. خب آقای ولادی، ما یک نفر رو اون خانمی که توی اون سوپرمارکت یا اون بوفه اون جایی که گفتید تو بیمارستان بود و گفتید که کارشون این بود، خواستیم اومده. الان اینجا 2 4 6 8 10 12 13 14 15 16 17 تا خانم هست. خب چشمای شما رو باز میکنیم. بین این 17 تا خانم فقط شما یک نفر رو به ما بگید که این خانم مسئول بوفه بود و درست باشه. حاضرین؟ خب بالا بکشیم فکر کنم راحت‌تر در بیاد. خب اینا رو بگیریم. خب 17 تا خانم دور و بر شماست. بایستید لطفاً. خب اینو صندلی بکشید عقب. تشریف بیارید کنار دیوار. خب اول 4 نفر خانم این سمت هستن. بله. عینکشونو بگیرن. این تو این خانم ها هست؟ بله. خب از این طرف ببینید. اونجا هم 2 نفر هستن. نه اینا نیستن. این سمت. نه اینا نیستن. نه خیر. هیچ کدوم نیستن. مطمئنی؟ بله. ولی اومده اون خانمه. من اینجا نمیدونم. چند نفرن تو اون خانمای اون؟ شیفتی ان دکتر اونجا. اگه شیفتی باشن حداقل 3 نفرن. 3 تا 4 نفر هست. هر شیفت 3 4 نفر. هر شیفت 3 تا 4 نفر هست. خب الان 2 نفر ایشون نبودن، ایشون توی بوفه. نه ایشون نبودن. ایشون یه روسری داشتن. الان 2 نفر از بوفه اومده میگن نیست. شما 2 نفر، اینا الان 3 نفرشون اومدن تا. شیفت عصرشون بود، اینا شیفت شب هم نه ایشون نیستن. خودم چی بگم؟ نیستن. بله نیستن. بسیار. یعنی همکار دیگه هم هنوز دارید. خیلی زحمت کشیدید تشریف آوردید. خیلی لطف کردید. بزرگواری کردید. ممنونم از شما. خیلی خوب. کافیه؟ بریم. محمد و آل محمد صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. دقیقاً راسته از این یاسین شد و تو اون مسیر کسایی بودن که دراز کشیدن خوابیده بودن. جلو اینجا رو سکو خوابیده، اینجا خوابیده بودن. سکو خوابیده بودن. الان و اون سماوری که گفتم اینجاست دقیقاً. این سماورا بودن، حالا جوش بودن. اینم فروشگاهه. جا این همون فروشگاهی که من اومدم. مسئولش هم ورود یه خانم بود. خب و یه آقا اینجا دستور میداد به اون خانم.
یه آقای بلند قد ریش کلا صورتو زده بود، به این خانم دستور میداد. بله. و این از ورودی که میاد ریش سیبیل نداشت. این دستش آقا ریش سیبیل نه نداشت. هیچ نداشت. خب بفرمایید. دستش بفرمایید. بفرمایید. سلام علیکم. سلام. خب اون خانم کدوم ایشون بود؟ نه خیر. ایشون بود. بیاد. چقدر دکورش تغییر کرده این خانم. این خانم؟ بله. ببخشید سرکار خانم عذرخواهی میکنم. سلام علیکم. احوالتون خوب هستی؟ سلامتی؟ زنده باشی. ایشون بودن؟ بله ایشون بودن. خب شما خوبین؟ سلامتین؟ خب توضیح بدید. خب من روح از سرم جدا شده تهران. بله. و شما رو اینجا من دیدم. بله. که اینجا بودین و این دکور هم تغییر کرد. آره تغییر کرده این جدی. دکور نبود. بله. شما رو من اینجا دیدم و داشتین خدمات میدادین. نشونه هایی بدید که ایشون بتونن تایید کنن. اون زمان جان خواهر عزیزم یخچالات تشریف بیارین جلو لطفا. اون زمان یخچالات این سمت بود. درسته. بله. و این فضا هم نبود. درسته این تازه درسته. دقیقاً همینجا بود. آره. من این فضا نبود. آره. فروشگاه بود. این خانم بود. یه آقای جوونی هم بود که به این خانم چند بار تذکر دادن. تذکر میدن ریش سیبیل نداشتن. یه آدم بلند قدی بود که یه خانم همراهش بود بیرون منتظرش بود. من آگاهی این بود که این خانم ایشون بیرون منتظرن. این آقا هیچ چند بار بهشون تذکر داد. و فضای تذکر یعنی چی؟ یعنی که این کارو بکن اون کارو بکن و داشت میگفت گوشزد می‌کرد ایشون. یه آقای بلند قدی که ریش سیبیلشون تراشیده باشه به شما اینجا دستورهای کاری ایشون میدادن؟ بله اون صاحب کارمون بوده. و فضای این فروشگاه این شکل نبود. الان خیلی تغییر کرده. این 100% تغییر کرده. این تقریبا یک ماه پیش بوده. بله من مال شما حرف کی میزنید؟ من 1403 اوایل فروردین بودم. بهار. بله بهار. بهار 1403. سرجوانی قد بلندی. بله ایشون شما داشتن گوشتل می‌کردن این کارو می‌کنن. اون صاحب کارمون آقای جواد کرد. و فضا این فضا نبود. فضا عوض شده. حتی این تلویزیون وسط نبود. کاملا بود. بله. درسته؟ کاملا صحیح. مواردی که ایشون گفتن این LCD نبوده. داره. اینجا این دیوارها نبوده. تقریبا یک ماه پیش ساخته شده. این ویترین ها میگن نبوده. کاملا درست. یه آقای بلند قد ریش سیبیل تراشیده کارفرمای شما بوده. آره تقریبا. کی بودن ایشون؟ صاحب کارمون. بعد این آقای فامیلشون چی بود؟ کلهر. آقای کلهر میگن که یه خانم همراهشون بوده بیرون منتظرشون بوده. خانمش بوده. اونم خانم جوانی بوده. بله خانم جوانی. خانمش. اون خانم رو چهرهشون رو میتونه نشونه بدین؟ چهرهش کشیده بود و موهاش هم رنگ طلایی رنگ شده بود. کاملا درست. کاملا درسته. صحیح. دیگه چیزی یخچالات هم این بر بود. الان یخچالات همه عوض شدن. اون یخچال کمتر بود. الان اضافه تر شده. آره. دو تا جلو بود بقیه‌اش هم کنار بود. آره. اینم یک ماه پیش ساخته شده. میگن یخچالا رو نشون بدید. میگن یخچالای شما که الان اون روبرو نشون بدید. یکی تو نشون بده. یکی این قاب یکی اونور. این یخچالایی که میگن الان اینجاست، میگن اون موقع این یخچالا این طرف بوده. درست آره. کاملا درست. کاملا درست. آره. این یخچالا نبودن ولی دو تا جلو بودن پشت حالت انبار بود. دو تا هم اونور بود. این یخچال بستنی هم مگه یادتون باشه بستن. آره کاملا دست. این فضا نبود. بله. کاملا درست می‌فرمایید. فرمایشات ایشون همش درست. چه مرتبه پس حالتون چطوره؟ یه روح اینجا میپلکیده؟ من شورا دیگه هم رفتم. از تهران اومدم. نه بله. من تهران تو بودم. بدن تو تهران بوده، روح اینجا چرخیده اینا رو دیده. حالا حس حالتون چیه؟ مغازتون روح داره خانم. خداحافظ. حواس با خودم باشه. خدا نگهدار شما. ببخشید. خداحافظ. خب جزئیات بیشتری هم هست که بخوایم بفرماییم؟ نه اینجا دیگه خب دیگه من دوباره برگشتم هم اتاق و آقایی که هم اتاقی که این آقا اونجا جسدش بود. بله. و دیدم این آقا دیگه بردن. این نیست من تو مسیر ندیدمش که کی بردن، ولی اون آقا رو دیدم که روحش هنوز اونجا بود و اینا داشتن همون کارهای احیامایی ها رو انجام میدادن، داشتن شلنگ و خرطوم اینا رو انجام میدادن. وقتی من دوباره برگشتم تهران، سالن
انتظار میگم. بفرمایید یه سوال ساده، شما اصلا از خودتون نمیپرسید من اینجا چه میکنم؟ نه برام زیاد برام اصلا سوال نبود. اصلا سوال نبود. عادی بودم. بله. و من ناخودآگاه درست تو سالن انتظار بگم اینجوری ورودی اینجوری بود، تخت من به این شکل گذاشته بودن و یه چیزی در سر انگشتم رو اذیت میکرد. اون چیزی که خورده بود به انگشتم رو اذیت میکرد که من دیگه یه لحظه آه کشیدم، این ناله کردم، دیدم من بیدارم و همیشه سر جای خودشه. و برگشتید به برگشتنشو و وارد بدن رو نفهمیدم، ولی یه لحظه این درد رو احساس کردم که اینجا درد میکنه و چشمو باز کردم و تمام. خوش آمدید، خوش برگشتید. از اینکه ما رو مهمان کردید به تجربه خودتون قدردانم. از اینکه سر قرار حاضر شدید قدردانم. اجازه میخوام قرار دیگری تنظیم کنیم. جناب ولادی عزیز، قراری که این بار دیگه بدلی نباشه، قراری بذاریم واقعی که پر از دوستی باشه، پر از آن مهر باشه که ما رو در آغوش میگیره، غرق در رنگارنگ ترین مهربانی ها. و برای رسیدن به این قرار آقای ولادی لازمه که ولادت خوبی داشته باشه، ثانیه به ثانیه عمر ما، یعنی هر ثانیه ما یک ولادت باشه، ولادت خوبی پس از خوبی پس از خوبی. چنان زندگانی کنیم که بتونیم در زندگانی بعد در زیباترین انوار عالم، در مرفه ترین نقاط عالم هستی دور هم باشیم و این بار جاودانه با هم بمونیم و از هم جدا نشیم. اگر حاضرید این گونه زندگانی کنیم، در کنار هم قرار بگذاریم، بفرمایید حاضرید؟ من تلاش میکنم که سر این قرار با شما بمونم. 100% حاضرم و خدا دارم که ادامه خواهم داد. خدا رو شکر قدردانیم خدا رو که شما هم علاقه دارید که سر این قرار با ما حاضر بشید. تلاش کنیم که به این قرار برسیم. خدا کمک کنه از قرار خودمون خارج نشیم، بر این قرار بمانیم، برقرار و بیقرار تا وقت قرار. و در پایان سلام و نور مهربانی خداوند بر شما تابنده تر از همیشه. ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی، نروم جز به همان ره که تو همراه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم، همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه نوری و سروری، همه جویی و جزایی، همه غیبی تو بدانی، همه عیبی تو بپوشی، همه بیشی تو بکاهی، همه کمی تو فضایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در فهم نیایی. تو زن و جفت نداری، تو خور و خفت نداری، احد بی زن و جفتی، ملک کام روایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در وهم نیایی.
نبودین خلق تو بودی، نبود خلق تو باشی، نه به جنبی نه به گردی، نه به کاهی نه فضایی، همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه نوری و سروری، همه جودی و جزایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در راه نیایی، نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در راه نیایی.